سلام، من نرگسم و به کانال من خوش اومدید. امروز میخوایم با هم دیگه یه سالاد خیلی خوشمزه درست بکنیم. سالادی که میخوایم درست بکنیم اسم خاصی نداره، یعنی ما خودمون بهش میگیم سالاد کاهو با لوبیا. اگه شما مثل من تو رژیم حبوباتید که خب این سالاد به دردتون میخوره.